اومد یه ویدیو آموزشی دیگه چطوری قدرت بازیکنان رو توی PS 2021 ببریم بالا یا بهشون ابیلیتی اضافه. این بخش می‌ذاریم ادیت، این ثبت می‌کنیم، اینجا پلیر رو میزنیم. اولی میتونید خودتون یه بازیکن بسازین ادیتش کنین، دومی بازیکن واقعی. من لیونل مسی بارسا، اینجا لیونل مسی انتخاب میکنیم. اینجا بخش پلی استایل این هم که روشن ابیلیتی، اینو میزنیم. اولی ابیلیتی الان مسی 96 بود. وقتی اینو میبریم بالا چند تا از من فینیشینگش هم بالا، الان اینی که مسی شد 98. این هم دیگه بخش پلی استایل و بقیه چیزاست. دیگه خودتون بهش پلی استایل اضافه کنید. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. خدا